ما اینجا یه چیلر داریم، 4 کمپرسور، 4 کمپرسور کریر 40 تنی. کندانسور جدا هست. اومدم توی لوله دیسچارجمون اویل سپراتور در نظر گرفتن. یک شیر یک طرفه اویل سپریتر و لوله برگشت روغن. لوله برگشت روغن رو دست میزنی، دائم دماش 100 درجه سانتیگراده، داغه. از این سمت کارتر رو که دست میزنی، الان ترمومتر همراهمون نیست، کارتر هم دماش بالای 60 درجه است. به نظرتون برای رفع این مشکل چه کار باید کرد؟ مشکل از کجا هست؟